چطوری چه خبره؟ ما توی بار یوتیوب چنل سبینی هست سابسکرایب آره خب بچه ها ما امروز تو بارو داریم میدون خیلی تجربه باحالی میشه آره همه چی هست دیگه خلاصه ما رسیدیم اینجا البته میدون نیست عزیزم ما الان وسط خیابونیم داریم خیس میشیم بلند متاسفانه اسکوتر رو الان به من کرایه نمیدادن من با لهجه شمالی رفتم اسکوتر کرایه بگیرم ولی ندادم این خوراکی یه دوم خوراکیمون حاجی رضا با هم دیگه خوراکی پنجممون ششممون بچه‌ها ولاگ امروز هم تموم شد ان شاءالله خوشتون اومد باشه بایشون تا فردا